امروز قراره یکی از بنیادی ترین سوالاتی که تا حالا شاید کمتر بهش فکر کردیم رو بررسی کنیم. اگر کره زمین آب نداشت چه اتفاقی میافتاد؟ شاید در نگاه اول این سوال فقط یه خیال علمی تخیلی باشه، ولی اگه به عمقش بریم متوجه میشیم که چقدر این موضوع میتونه تأثیرات زیادی بر زندگی، تمدن و کل اکوسیستم زمین بذاره. من علی و اینجا کانال داستان‌های جهانه، جایی که از رازهای دنیا از باستان تا امروز رو میشنوید. بیاین از اول شروع کنیم. همونطور که میدونین کره زمین تنها سیاره در منظومه شمسیه که مقدار زیادی آب در حالت مایع روی سطحش داره. این ویژگی کلیدی زمین رو از سایر سیارات جدا کرده و زمین ساز زندگی به شکلی که امروز میشناسیم بوده. وقتی میگیم آب، داریم در مورد یک مایع ساده حرف نمیزنیم. در حقیقت آب همون چیزیه که همه چیز ازش شروع میشه. تمام تمدن‌های بزرگ بشری مثل مصر باستان در کنار رود نیل یا تمدن‌های کهن بین النهرین در نزدیکی رودخانه‌های دجله و فرات، همگی در مناطقی به وجود اومدن که دسترسی به منابع آبی داشتن. این موضوع نشون میده که آب علاوه بر این که برای حیات فردی ضروریه، برای پیشرفت اجتماعی و تمدن‌ها هم نقش محوری داره. بدون آب تمدن بشری هرگز شکل نمی گرفت. حالا بیاین نگاهی دقیق تر بندازیم به چیزی که میشه بهش بحران جهانی نبود آب گفت. با حذف آب از روی کره زمین، نه تنها ما انسان‌ها بلکه تمام جانداران زمین به سرعت از بین می رفتیم. اولین و آشکارترین تغییری که در زمین بدون آب اتفاق میفته، از بین رفتن تمام اقیانوس‌ها، دریاچه‌ها، رودها و دریاچه‌های زیرزمینیه. بدون آب‌های سطحی زمین ما به یک سیاره خشک و بیجان تبدیل میشه. تصور کنید اقیانوس‌های پهناور که روزگاری خاستگاه اولیه حیات بودند، حالا تبدیل به دشت‌های شنی بی پایان میشن. بدون اقیانوس‌ها زمین به یک منظره بیابانی و غیر قابل سکونت تبدیل میشه. اقیانوس‌ها علاوه بر این که خانه بیش از نیمی از جانداران زمین هستند، نقشی حیاتی هم در تنظیم دمای کره زمین ایفا میکنند. جریان‌های دریایی گرما رو در سطح سیاره توسعه میدن و از تغییرات شدید دمایی جلوگیری میکنند. بدون این جریان‌ها دمای زمین به طرز وحشتناکی بالا میره و مناطق استوایی به اندازه گرم میشن که زندگی در اونها غیر ممکن بشه، در حالی که مناطق قطبی به بیابان‌های یخی تبدیل میشن. وقتی دیگه هیچ آبی روی سطح زمین نباشه، چرخه بارش‌ها هم متوقف میشه. بدون بخار آب در جو دیگه ابری برای بارش بارون شکل نمیگیره. جنگل‌ها، مزارع و مراتع به سرعت خشک میشن و چیزی به جز بیابان باقی نمیمونه. این یعنی نه تنها زندگی جانوری و گیاهی از بین میره، بلکه منابع غذایی هم کاملا ناپدید میشن. کشاورزی که اساس تمدن هاست بدون آب فرو میپاشه. همانطور که میبینید نبود آب نه تنها زمین رو به یه جهنم خشک تبدیل میکنه، بلکه حیات ما انسانها رو هم به سرعت به پایان میرسونه. بدن ما انسانها بیشتر از 60% از آبه و تقریبا تمام فرایندهای حیاتی بدن به آب وابسته است. مثلا قلب ما به کمک آب خون رو پمپاژ میکنه. مغز ما بدون آب نمیتونه به درستی کار کنه و کلیه ها بدون آب نمیتونن مواد زائد رو از بدن خارج کنن.
فقط 3 روز بدون آب میتونه بدن ما رو از پا در بیاره. حتی اگر منابع دیگه‌ای هم برای زنده موندن مثل غذا یا هوا داشته باشیم، نهایتاً بعد از چند روز نابود میشیم. انسان بدون آب مثل ماشینی میمونه که هیچ سوختی نداره و بعد از مدت کوتاهی از کار میفته. همانطور که میبینین اگر کره زمین آب نداشت، حیوانات و گیاهان هم به همون سرنوشتی دچار میشدن که ما انسان‌ها انتظارش رو داریم. جنگل‌ها که بهشون ریه‌های زمین گفته میشه به سرعت خشک میشن و از بین میرن. این جنگل‌ها نه تنها منبع اصلی تولید اکسیژن برای ما هستند، بلکه خونه میلیون‌ها گونه از جانداران هم هستند. بدون جنگل‌ها و مراتع ما به سرعت شاهد انقراض دست جمعی موجودات زنده خواهیم بود. اقیانوس‌ها هم که به تنهایی خانه بیش از 80% جانداران روی زمین هستند، با ناپدید شدنشون باعث انقراض عظیم دریایی میشن. نهنگ‌ها، کوسه‌ها، مرجان‌ها و هزاران موجود دیگه به سرعت ناپدید میشن. با از بین رفتن اقیانوس‌ها و دریاچه‌ها، کل چرخه‌های غذایی که به آب وابسته هستند به هم میریزن و زمین به یک سیاره بی حیات تبدیل میشه. در این مرحله شاید جالب باشه که به یه سری نظریه‌های علمی اشاره کنیم که میگن آب روی زمین از کجا اومده. یکی از معروفترین این نظریه‌ها به اسم پانسپرمیا میگه که آب به وسیله شهاب سنگ‌ها و دنباله‌دارها از فضا به زمین آورده شده. این اجسام فضایی که حاوی یخ و مواد عالی بودند، بعد از برخورد با زمین آب رو به این سیاره منتقل کردند و شرایط اولیه برای شکلگیری حیات رو فراهم کردند. بدون این برخوردها شاید زمین از همون ابتدا یه سیاره خشک و بی حیات می بود. البته یه نظریه دیگه هم وجود داره که میگه آب شاید از درون زمین به سطح اومده باشه. این نظریه که بهش نظریه آب درون زمینی گفته میشه، معتقده که آب از اعماق گوشته زمین به سطح رسیده و اقیانوس‌ها رو تشکیل داده. حالا هر کدوم از این نظریه ها که درست باشه، یک چیز واضحه: بدون آب زمین به هیچ وجه قابل زندگی نمیشد. حالا که میدونیم آب چقدر حیاتی و مهمه، بد نیست نگاهی به بحران‌های آبی احتمالی در آینده داشته باشیم. دانشمندان هشدار میدن که با ادامه تغییرات آب و هوایی و افزایش جمعیت، ممکنه در آینده نزدیک با کمبود جدی منابع آب شیرین مواجه بشیم. این مسئله به قدری جدیه که حتی در بعضی از مناطق جهان مردم برای دسترسی به آب آشامیدنی به مشکل برخوردند. مثلا در آفریقا، خاورمیانه و حتی بخش‌هایی از آمریکا و اروپا، کمبود آب به یکی از مهمترین چالش‌های اجتماعی و اقتصادی تبدیل شده. تصور کنید اگر این روند ادامه پیدا کنه، جنگ‌ها و درگیری‌های جدیدی بر سر منابع آبی شکل می‌گیره. در واقع بعضی از کارشناسان معتقدند که جنگ‌های آینده جنگ‌های آب خواهند بود. این مسئله نشون میده که آب نه تنها برای بقای ما ضروریه، بلکه یکی از ارزشمندترین منابع دنیاست که باید با احتیاط بیشتری ازش استفاده کنیم. پس همونطور که دیدین، نبود آب روی زمین یه فاجعه بزرگ و گسترده است. بدون آب نه تنها هیچ حیاتی روی زمین باقی نمیمونه، بلکه کل سیاره تبدیل به یه بیابان بی پایان و خشک میشه. آب
اساسی ترین عنصر برای ادامه زندگی ماست و بدون اون تمدن ها فرو می پاشند. اکوسیستم ها از بین میرن و حتی بدن ما انسان ها هم دوام نمیاره.